سلام بفرمایید. سلام خیلی ممنون بسید آیش نام زهر مار چه صاحب جان را بازی برا آشکار را بازی برا سر کارا چه ساعته میدونم الله سلامت سلام نزیزی خب ساعت مونده من بود تو سر یه بار علم تدوین چه خفاو صحبت؟ واسه باید شب خیلی بارون برف زد بله من اینا قشنگ درست نشده بودم آب رفت داخل خونه آب بعد داخل خیلی بارون برف این چقدر برف زد اونجا؟ بله خیلی بارون برف زد این بارو بعد من بود آخر سر زمین تو باید زد بکش باید زد میتونست آدم بود رفت باز زد بشی بده اشکی خونی ما همیشه سرویس چناره ما من بدبخت 20 سال کن با تو که میشه کنه 20 سال بار دیگه 1000 بار ایگون در مورد بچه ما صحبت نکن بچه ما هیچ ربطی به تو نداری باش یه لمی سزاد بشی ساعت مو بخوای کتاب خیلی داد بیدار کنی آشقا ارده چه صفحه نیاتو وایگا آشکار وایگا نیاتو من بود آخر من بود آخر سسانتی دکانه نرزم چه صفحه نه دندره هستی نه بریم دندره چیزی نرزم یه بود آخر چه صفحه دیگه آدی تو کجا آدی نه از تو چه صفحه وقتی بیشتر چیزی مرده چه صفحه اینو ماسکات اینو ماسکات داشته چه صفحه باشه معلوم تو دارم بس اینه کشه سختی کنه باید تو بره اصلا باید برو که چه صفحه برو که دیمونه برده سیده قیافه فقط دلتی خود کتایی بخری خصوصا آدم نیبوی تو از قیقتا چی خری با حال چه لحمو بیدیه بازن صحبتی کنی ای گوشت تو مصابت نکنه کتا چی خری کتا کدای چی خام تو زنده من آبود شد تو میسی برای اصلا موردی خود دوری چی باید دفتی نباش که حتی سر موردی چه صفت باید منو بایی داخل یخ زیرم ایسا من ولی مجبوریم میسو بایی بهتر میسی کاف انجام یا تو اکو برو مصر تو چه صفت من باید دفتی بخواه تو بکن بیان کسا همه تو بسر چی کنم ای بسه چنه یه دست چی خری چه صفت دیگه بیت ساعت بکنم لذتی بدم تو چه سرما بشوشی من لذتی بدم لذتی بری روزیاش به فام گفتی بگو خیلی کاری با سمنار شدی یا نمونی آیه خویا بود من میگه ویتسا نمیشینم ویتسا دیگه یه لمیه چه کارت ساخته بود چه کارت ساخته بود ساخته یا چه قرار هی دلتی خواهی کتایی بخری چه کارت ساخته چه بود صفه چه بعد دفعه شو فر صاحب دیگه ساعت بود بابا افر بود نیا بود چه صاحب دیگه نکن من ساعت بود خدا بوزده دلتی خواهی کتایی بخری خدا بوز آشغال کثافت کثافت تو خود هر روی دوره ایسین اذیتش کردی بیام آبان زفتش کنم محل همه زینم درو نشه کثافت 3 روز میکنم ما دوار دیمی تا چینو بش کنی
دیگه نه به میره زفتش کنه بیام یه آه؟ اشغال روانی داره سایت درچی رو راه که چای داری؟ تو چای داری هرچی روز هرچی ما معتادیم چی هرچی روزی دوری سنا کردی تو؟ دوار تا وردا بو آشقال دوار تا وردا بو دوار زهرمار خطش کی چه صافه گوه سگ احترام داماد زیر ببر. کسافت خواهم نوشته بود احترام داماد زیر ببر. بندره بکار کسافت هرچی روزه میکارشونه هرچیش آشقال. هم واقعا بله، تو بله، دوار بله. تو سوسو وردا باش دوار دامه چیز نکنی؟ اگر واقعا آه. کسی دوار تو سوسو وردا باش خب وردا باش داشت هر رو من ایزاریستی نمیکردی خب وردا باش بتا رابط وای راست رفت میگی دوار تا وردا باش میبرم دوار تا وردا زیر ببر. میبرم بندره بکاره دوار تا زیر وردا باش دوار دامه چیز نشکنی؟ هرچی روزه میکارشونی دو باورم نچردی گی نه نیزنه بلتا برونه کسافت گو اینه اون تو باور کردی بدبخت شیم برمش کرو برمش کرو وردا باش اون خو ات همین واقعا چیزی بیشی دامت واقعا دوار دوست داری همین چیزی بیشی دامت نگم همین چیزی بی وردا باش در تا آخر تو دوار زینت نسی وردا آشقال باش نه اما زهر مار هرچی روزه میکارشونه هرچی روزه میتونی زنش وردا باش وردا بکنی و در بستر اگر واقعا راست گویی دل تو سی دوار تو سوسو وردا باشی رو مزنه آشقال میخوام برم یکی نیترم با تو از زفتش افراتونه بود تو گسه میری صافتی خواه بهم سلمان ایزده به تمام سبت تو آسا سای دوی زنی زهر مار همه قصرتنی همه تحقیقاتنی عقب چه صافت الان اومد چرا ثابت کنی یه نوردم که باور کنی چه هر چی روزی نکته چیزنی یه باورم نیچه گیتای درویش کنی دل خواب بیار تمام زفتش کنم اورد بگم ببین ایسه چون من بالا و دیاری گیشتی نوشی چیدی ده خوش فهمیست هر چقدر چیری واسه بیشتر که چیز نمیشه دیدی؟ دوار تا وردا زیر بو این قلیت زیادی نیتری کنی دیدی؟ دوار تا قد چیده دوار تا آشقال. بتونی مانو کشته منی تو نه، ما نه. زف کنم هرچه باز بخی هر چه روز مثل میره معتاد داشته وردی رو از این برای که بگورو بود گم گربه و بیری مستنه چینه نیخوا گم گربه چه صافت معتادیم بستنه هر چه روز برونر ایزنش که تا چیزنی پاتیت افایی نبزه تام نه ایتی هستی هر چه روز یه نیزه چه روز یه نیزه خزانت بچه یه چه تکنی ایتی تری به ایستنه توایینه مرز مرک همه به خاطر اون بچه چی سر داشتی فقط اون بچه زنده بهش سقدم هرچه بخواد تا سقدش نشه واقعا دوارتون دوست داری بعد از زیر برای مزام مو بود مزندهی برای ندار برش کرو وردا باشوند برش کرو من هونه چوله ببین کورو شور زهر مار زن دامه باز زبطش کنی خوشینه سقط تو یه هر چه روز به می زمینی من اینه بگیم سقط بگم تو برونه دود زنم نمی بیام بالا تا پسی ایزه و زرومی بسم ورد چی خیلی زیده اینه سقط تو مزارش نیکو تا زاری نیکی این آدم باید تو تو باشه چه صاف میخوام باید تو وردا بوه برش کرو وردا باشوند خب تا باید میشونه هم سیچه باید دوار تا میسیچه تو دیخوا وردای بوری نی برمه میخوام یه وزور بله زفتی کنی برو کرو خب باید چرا ثابت کنی خب باید چرا ثابت او کنی وقتی باور کنی بیا پی نبزنی هر چی روز هستی بنا باید وچینه برات اصلا یک کار با بوتا پسی نهیزنی سردشه بیاره من نیخوا اصلا باید چرا ثابت کنی شما وردا باید دورتون نه تو فکاره بتاستم باید برو نیخم یعنی اشغال عوضی چی میکنه برش کرو باشونه بود میخوا باشونمو باشه خیلی بزنی چی بود تا مجبور زبطش کنی خیلی نیست تا این باز زبطش کنی زن ایسه باز زبطش کنی بلش که تا باشون نیخم بعد ده باور که چی نشی تا باشون نیخم بعدی خواب برمه میخوا بریش باشه تو سردشه خدا دیری این هر همینه اگه باشه بری نیر دیگه میخوام وردا بوی نه وردا بوی نه این نداری وردا بوی برای ما چند وردا بوی روانیت خبر من نره بکاره بابا زمان مزام برای نزیرو میره بازی هچی کنی هچی کو خرید کنی رو اشاعت سپر مالی وقتی که دوستون دوست میوری اوز انتظار میداری که بچه میره بکاری خواهم حلقه ایدم سایست رابط. آشقال میخوام ایتسنه بابا بساز میتونم نه بساز بعد تو داری پیت بلاخ شبدی؟
دوری؟ نه برنه خب نداری با مجبوری ضبطش کنی بچه ما رو کشت قد زنده کرد بش نه اینشا قنداقا شردینه باشه تو میره موتالی برداشت و دیره خیلی چرا ثابت کنی تو حالا از باشه بری تا باشونه میخوا با این دومه پس چی خبر ضبطی هرچی کنی روزی زنش گناه داره باشونه خمو بلش کن بلش کن تا برمه میخوا با یه شمه همه برده بخیر نه باشه تو باشه تو تا برم بهتره باشه تو بلش کن تا باشونه خمو برده یا میخوا با این دومه بلش کن بلش کن یه بلش که حق نخوه ها نخوه بلش که مجبور ضبطش کنی مجبوره ما ضبطش هفتش نیست که نه یک بعد اول و مزبور و همه دم امود ساعت از سود من موسیقی یه دفعه هیچ چیزی نکن کار کفا بود برازد کار این نراشته بود که دورش ای خالانی حتی واقعا دل سی دوتی سوسو وردا باش رو نخواد وردا باش رو خوش ترش کنم میدام باید لمی زندگی کنم خوردمش یه بر رجدا ماویته دیگه دیگه میخواد بیا وردا برش کاشقا وردا بود ورتش من سه زازه بودیم یا مریه شبری یا مزبوری زفتش کنی نه فیلم یه نه برمه هزار تا فیلم یه نه برمه دورت وردا با اون خود زب کن نه برمه بینی دیگه چه ها به مثل تحصیل داشتی نیزی نگردارم برای مجبوره زیرش ضبط کنه مجبوری ضبطش کنی biz مزدوری من ندارم مجبوری چه مزدوری دارم باید ضبطش کنی بلش کن باید ضبطش ما کنی برام داشتی که نام کاری نمیارم وردا باش صافت تا باید ضبطش کنی نیترم بلش کن دورت وردا زیر برم ما برام داشتی که نام تو باید زن این سری ضبطش کنی من نوری وردا زیر میتنا برازیلو باید زن این سری ضبط برازیلو رکورو بلش که خبرمه برده برده بلش کن بلش کن برده میخواباری بلش کن. میخواباری میخواباری مجبور ضبط میتراخه ضبط کنم برده مجبور ضبطش کنی میخوام واسه بکار. که اون نری بلش کن بلش کن. من میخوام برده بردار باشم برو باشم برو برده زنده بش اما سه چی چویو بلش کن بردا برش کوکی نداره بردا برش سلام دادی کامت ریا بیشه شو حالا برش. کوکی نداره به تابر برش مجبور ضبطش کنی خلاص واسه بتوات یا مجبور ضبطش کنه یا فیلم ایریش بده دیگه نرم بریم مجبور خب مجبور ضبطش کنه همین سنه نه چیه حالا برش تابر میگی نداره یه خبرش خب مجبور ضبط کنه یه زاسا خدالندش شیم دوار مو حالا برش دوار میره دوری وسی شاه ایگو ایگت حالا برش. پدر نیست پدر نیست اونا حالا راست برش. نیست کما دل میخواد بیاونم معتاد نیلی بیاونم حالا برش یه مثلا خبرش. نیجا گناه داره مثلا ازیتش مکنی گناه داره بدبخت بیچاره نسید شاه برش. استخبار نیست اینو میارش دورت وردا زیر برم زمان در چه میرن معتاد من رفتی نه حالا دورت برش. نیتم زب کنم حالا برش مجبور ضبط کنی برازیلو مجبور ضبطش کنی چه صافت آشغال رابرت مجبور ضبطش کنی برازیلو رابرت اینش کی خسارت میشه شرم حیان از بوی زفتش کنی نیترم وردا برش مجبوری ضبطش کنی نیترم وردا برش مجبوری وردا زیر برش فیلم ایریش دا بده نه برمش باید بدی نه چه مزدوری نه دارم ما ضبطش کنی بچه ایمان کشته قد شده زنده به جا زنته چطور هزنته نزنته مثلا معلول نیخوام زنی چه لمه نیخوام وردا برش بعد وقتی زنگونی وردا برش همه هز ما اگر هم بچه یه سلام بینه چه بلا رسیدی بام برای نزیرو بدیش کن عادل نخواب تسر مدینه انا بل برا داخل تو مزاج گناه داره یه بعد هر رو تام بعد بخشی کنی ایشا سه نفر پات من زندگی من بنین بیرون بره اصلا نیخوام باش استا زندگی کنم من نام اصلا دیرار نبینم رخت نبینم مو ما دور با بولو و وردا برش آسیگوی به من هم نیلیو من خواستم نیوریش میخوام برم فراستی میبینی میادیام نیوریش گناه داره ستی برام نیوریش مرادم ستی برام بگی زنم مجبوری باید زندگی کنی همون چی چیه نیوریش میکشه من گناه داره بعد وقتی نیوریش میخوام برم خبره کرو خوام برم تریا بیشه شو هم نکشی نخوام بیارم مو اینه برو حالا برش نیوریش بینادیام آوردی ستی برام حالا برش خانواده بی گرفتاری ما بی یه چه زندگی چه مدارم ایسایی مجبور ضبطش کنی خلاص دبتی میبینی من هم بس شو من ایده ردم بس که تا چون زنی بس سر ما خردم سراب که رسه
در مالی دو سیکو بود بده چه واسه بکن کو بده واسه بارکو ليش كنا دار تصافى بود ترمیل چرا ترمیل یا اصلا نخواستم زندگی باشی اوست چه کار میدونی چه بچه من کشتیه چه کار میدونی به نوتم زندگی کنی ها تو میرشی گوته ما ولیش کو تو میرشی گوته ما واسه هيا معتادی يقولنا دارو تدوري بدش مريش بدش تا هم بده تریای بچش هم بلی بیای يقولنا دارو تو من تفهم چردی بس او میره و سر ما خردم رد ما کته چون زید اصلا ما جرس خجالت بچش سامي ما هي بیام هي بگم سر بزنم تایب من بزنی نه چه قسمیت بدم تو همون خدا قسم من زندگی من برین در پات من زندگی من برین در با خدا قسم پیل میزش داشته بیدم ایدام تو میدیش تو یه ثانیه تیم نیاز تو زندگی بکنی فردا بود دور تا ایشاد تا زندگی من نابود چدی همون توش یادت نقشه چشیدی بچه من بنگوری ها خداوند نمگه خدای نیستو یه کار خدایی چه دورت نمی بلافتا یه کار خدایی چه مینیتن موچات چه چه به این زد بیافتی الان تام دورت بردا بو بعد گفتم دورت بردا بو یا چه صفه بردا بو نه بردا بو یا چه صفه اشخاص روانیه ای تو دیگه از یه چند روزه میتونه من این اشخاص احترام دارم از زیر برا احترام دارم از زیر برا هم اشتباه بو احترامه كنت دوري اصلا احترامه بلاش تسير دوران نيكني تبنا بي احترام تشدي ثم يبنا بي ورزا تشدي ثم ينا ما داش تقول رو بارچه صافت جا بس برشيتو ايا بس شيخا ما نازدي برو بشين ما يعيرو یا حق داره داد بیداد کنه بچهش از بین بردی و بين حق داره نسكنو يا فاز ده بين يا بابا ينا بابا تشدي يبي بس نبتري بیا بسه دماسمالی و بین بر یه تا وقت جمعو چه گت زینبی یه زن جفوی من ریفل زشتری بکشش بهتری ببین زهرا خانم یه حرفی زنم آویزه گوشت بکن دوورت اگر نبری من هونه خود بنشونی با خدا قسم تا وقتی که من زندگی منه تا وقتی که تی منه همیشه سختی ای بینه همیشه با کتاش بقره همیشه با سختی ببینه صافتی جدی باش کلی بیورزه چه صافت زمانی تا مریین ندی تا پیتلاقی نزور نکنی همی آشه همی کاسایی همی تنی بلا و سرتیار تو مریین زور که بدمو تا میان تشه اگر زورش نچردی مزبور های بیان اگر اینه که تایزی من بالای دعوت کنم بچه نصیحت کنم ایگو مثلا دیزو بچه من دهن کسیفت میایگو یا چیشه کشتی چمد بی زن بدش میونه روان دستان خجالت بچشی یا سرمو یغزران بتابر داخل اولی من فیلمه یه نام برمه دومتم فیلم در سر تو میره و دورتی خیلی دوباره یه لمی پیل سیتنش میره یه معتاد یه پیل سیتنه در زن روانیه پیل سیتنشا پیلی خام سیتنشا فقط پیل خیلی خدا نمیپرستی نشا خدا نپرستنم پیلی خام خوبش کنم میرم معتادی خواب بده و مواد چشه خمی خام یه لباس بسونو کلمه برام پیلی خام لازم دارم بلمش تایت چای پیله تایت بخری و هی بی و هی بخری اینا اذیت کنی زندگی من خراب کردی بچه‌مون کشتی الان پیل طلاقم پیل میدین خیلی بعد برمت ها ایدی وش چه خاطر برد ازیرو چه خاطر برد ازیرو بعدا باشی رو نيبرمش قاعد ودي ستة نيبرمش هب موطات سرمون نيبرمش معتاد کنی میگه توی همون دشه واش خورد کنی سی خوش تا ماسه بشه دوباره تا بیرمون زفتش کو دوباره اگر بخواد 50 سال عمر کنه 5 سال بیشتر تیم عمری کنه یکیشمش از بچه که تر ایزن عمری ایستادش تا بمیره خب بس بکشش واسه این آشاز دارتمو ایوسی هستن ایوسی تش نفتی کنون نفتی ریزامه و نتشتینو هر دمشی سوزم خجالت بچن با این حال که دونی به اودوی تیاد نرانه دونی که اصلا دلی چیزی نیسوسه تا چه انتظاری به اودوی دونی تا چه انتظارشو دونی و چه صافه اگو چه باوش نیخاش میخواستمش باوش میخوامش باوش نیخوام وميد معتاد وميد مخوستر عبد من نابر وستي خد سكني تعالي بي قماغا دير بخري كول خوندي برو بخم دور مبرم دو هر چقدر تیم واسه باز این بیشتر که تشیخ خرید تیم واسه بهتره تا تیم واسه
حداقل به اوش راه میکنه دری 30% سیزون مزنش بینیش تیم واسه هر روز که تا چیزا نمیش آسایش تیم نداره یه هنوز چه لمه خداوند این بلا نوسه شوردی باز هنوز دادی بیداری کنی هنوز سرسرای کنی چقدر شیطونی دور تو اگر تننیش به درس اردش بود دارف به فریاد میکنه تو بنش مرتوبیتی اشمگو همه وش برست همه دار فریاد میکنه یه سرما خبیت از شربت شده چه بخره شربت خردی این شربتی بدبخت دیگه بخره تو من چه روز خم را استراحت کنم میتونی که رس دستومت دیار هیچ نخواستم بینامت تدورم ما کردم انا باید می داخل سرما خدا قسم تو دوت نیخی تو میرد وقت فی پیلی اگر من الان 500 میلیون پیل بنام بتیو یعنی ایچنش بغل ای بردینش ولی الان چون آن برمز دور تو لمه ایگو دور نیترانزر کنم ها خدای هی شاتا بودوی نی پیل بیا پیل بیا پاتا من ای تو نه پاتو قلم 10 میلیارد پیل بیا تا برمش چه صافت 10 میلیارد پیل بیا کلیه تندروری بفروشنی پیل باید بیاری تامین برم نی برمش را بالا نی برمش اشغال روانی مزبوری باز زن سرش مستری مزبوری چه صافت روانیت اشغالت بی اتنایت تو میاد تو میاد برمش بیا تا خود بیاد ایتونه خوش برو ایتو سه سالو خوش برآورده تو برار بیری صبح جمع یاده بینه با داخل سر بشه بینه با تو بیا تا زارش نکنم بده سردش ما خوندی شمر دارو نیترمش خدا نپشه میمه باشی تو گنا داره چیزی براتین اذیتی کنی کت از قدیم تالا زنده من نابودی کنی کت چی از قدیم تالا من زنده بدبخت چیدی کت چی خیلی دستان خیلی بدبخت ما چیدی تا بیان بدبختت کنم یه بدبخت ما چیدی مثل چی گفت بچه من نونو قاتلین نونو بچه دماغ چندین بچه دماغت بتر بچه من خیشاتا نقش چشینی کشتینش خب ولی دور این بلانا خوش سرخشه و قد نخواه بی ما کاری دور نه دو خوش ایتن و خوشی اگر تو زن سرش نیستی اگر تو باش بسازی ستام این بلانا خوش بیاره همیشه یه چی منه بزنه زیاد داغ دلم کنی یه بخوام برندمش بلان خوب مسخو سر مرده ها سر تو خود بلان سری بدبخت بودی تو بخواسیشه اگر بخواسیش تایتی نشست نیست تو ستوچ بلا ست بیار چه صافه حداقل دور تبوه تا یه 10 رو بین این ویروس جرافتش خوب بود این ویروس ایمان مجره بین مریضیش خوب بود سوردا بیارش ایمان من مریضی کنه هرچی من مریضی کنه اوسا تا برام دویدار اوسا دوری هم سلامه بچه بیونه تاتی کنم دبش مخ من مریضو اون بچو من راست ما کردم چه صافه دلش خاله روانی بدرش تا بی داخل بیدا داخل اگر نبردیش داخل همیشه می کار منه بلن نیکنم یا سی اذیتی کنم بچه نمیکشی چنم نواج باید بده همینه برام تو داخل تمش از برای باز که تچی خیره فکر مکه این نمش داخل آسایش داره تچی از چه ایده بوی تو چه ایده بوی چه ایده نبوی چه مهونت بوی یه همیشه باید زد میشش تو باید تو بیشتر زردی چشی بعد هرچی روز می بیاسته دعوا کنم تو بیشتر زردی چشی تایو تو یه دهی بزد طوری نیستو من حیال سره اذیتی کنم تا هم پای ما خوش برسه یه باش دوست کمش بسش هم بچن اگه چه خیلی بود آخه تایتی مگم تو هزار بار بهت میگم در مورد بچه مورد صحبت نکن خواهی نه بخاطر از دربارش صحبت نکنم بعد میخوای که تایی دوزنی گوشه ده چه صفه برو زیرو من که باید چه صبح برو زیرو برو زیرو خدا به رختن نخواه و دادی شن نخواه یه چه اشخال چه صافت چه وقتی بیتاری کنم سیکو یوسف خوبی بیام هدم منا تایتن هیچ عمل بچیده هیچ میگم سرما بخیرم هیچ تاجی بیورزنه بخیرم مرز مزام کارم نو بود بله نزیرو نیره برو کرو برای برو بزرگ پوستل میرم صحبت ببخشم موسینی رو حالا نابوتو بکنه موسینی نابود کنه خدا همین زینت هم یه چینه نابود کنه نه موسینی رو کنو زانه کنو یه گنجی خود بشی چکنو با این خانواده از تو باید باینو پیش برم از تو باینو زندگی بکنه هر رو کرسی تو باید زندگی کنی اشخار کسی چه خود آخه سردشه
اینو باید خسار بشه تاخ تاشی نتری میترم مزبوری نتری میتونم برمو تو زندگی کنم هر رو مزامی مای بود از بس اومده دالی بیداد چرا در روی اومده دالی بیداد چه بده سکس تو بده بسر راز صداش داری ها بو خدا یا من تو عشقم چه صفحه اینو راست کنم براقه بگی براقه تا وقتی که نبریشونه خودم میستن زرد بابا بلادش کتابه بلادش من کتابه بلادش کتابه طب باش برای بقیرش کن الان باشونم اشغال روانی چه صفحه الله باش نیبریمش چه صفحه اشغال میخوای میرفتم بره ها صدور من برو چه صفحه چه صفحه تک بابا اینو بر چه صفحه تک خرامش نفر نزدیک شما بود تا روانی ایزن استدم به روانی بی روانی یک بدبخت بیچاره نبوجه در بدبختی نداری تا امپراتور کمکت کنی یه قضای سیبار برد بخری تا هم عالمی تا آبرو داری هر روز من هی بیار کتاب بخرم هی برا آخه من فدای تو بشم که وفات از خیلی ها بیشتره من فدات بشم که وفات از خیلی ها بیشتره از این تا زن چه صافت وفایت بیشتره کاش آدمل وفانه از سج بیاموخته نه از تا زن چیستنی کسی شیطون چسی بیری روانیم بیری اشغالم بیری وی بهتر روزت برد هر تا موسو گوشم دیگه سالون بیری و این روز نیوستی چی اشغال مسیح بیاید سنا تکنه تا پسی خمه هی بزنی کتای بخران سیتو داشتن که اون بو عشقش ایسا با کلیشه بفروش نبرو نداشته بوی کلیه تبادروری بفروش نبرو سری چه بردل خوام ای دوار زری بده منی عد برو ده هیز وقت نی بشکم یک ببشکم منی بشکمه 1000 تمر شانی بشکم 1000 تمر و طلاقش اول پیل نام شه طلاقش بیام پیل هم داشته بام طلاقش نیدم چون که به تیمان کش باید یه قد کتایی بخره چه خشم ببینی بچه زهنده بچه کنی وقتی که تو تج مادرشی نیاردویش بره اونه بابا تو چه صافه بعد تو بچه در چی خرید ها بچه مسکبو اصلا و دنیا هیچ بچه نیا نخواهد چی بیارش میچنمش سری چی گینه هر دیزری وجه بچه تو نچنم اولنش هر چه خداوند متعال بخواه همونی بود دومنش تا وقتی که من زنده‌ام هیچ کوچیشترین خداش که نباور چی بیفته اگرم بیفته خدا شاهده تاریخ دور تیدنام که اون دنیا نبینیم در میشه تشی؟ اون دنیا نباید چه صافه رابا
میشه تشی میشه من نمیتونم یعنی چرا حرف چیز خب نیست چای داری و دل میزنی شجر چای داری گناه داره یه ترت نده واشتری هنده چای داری یعنی هیچ احترام تو دارم و یعنی مش بزنم این دندونه تا خود بچردمه بفهمی چی باشی طرفی نیتری عشقا ساعت چه صافه چی هستن با حرف متوجه نیبون هرچی که تا چی خنن متوجه نیبون دادی بیدادی کنیم متوجه نیبون چی تر با اینو چنار بیا چی تر با اینو چنار بیا خدا حالا سر مار این پلان خوست خطا وردی دیگه یکیش نترسی زفت کنی روی تا وردی وای کل این جهان دزنی چردنی نمستو کل این جهان دزنی چردنی مشکل چیزشو پیش اومد زن طلاقی دان و یک طوری زن طلاقی دان ما چه باید بکنم تا این نتیم بوری ما دستش راحت تو هم وسه چه رفتی هنوردی فر جمی این روزه لبش چردی چی ما پیدی خی همین روزه لبش بچردی ما پیدی خی پی حالی تو بیده نزا پیلش نسین ها های ما پیدی و همین وقت تا علم پات و سوس که تا پیل بیام برد و همین بیخ مزبوری اساسش خواهم بخرم خراشی من یه آقای اپراتوری یاری دومه او سته فیچی کلی میترم 500 میلیون پیل بیام برد تو 500 میلیون هیچی 1000 میلیون باید بیاری کو خود به دونه ریال ارزش نمیوری راترت چه صافه هم اگزامی خدالت بکش اشخال برو به نکار زنده چی خدای موسیقی برزیو شام زمان برزیو اینا با داخل تامره بزی برزیو اینا با داخل تو تامره بزی خوب بکشنو ده یا اجارین اوردیت مستقی برو معتاد چی حالی نیبو الان بالموتره و مواد بچشی سیهمی بالموتره اگه باطن استقاد بچه نبا آمنه بل بچرده نبا آینه بل بچرده معتاد حالیش نیبو بچه اصلا گای نبچخش یعنی هیچ احترام خودم به شوهرت داشتم وگرنه باید جوری که تایی بزنیتونه چه همینه بمردی باش اینا با داخلی خام نیبرمش داخل تو تا زن روانی چه صافه میتونه هی باس هی بر بزن هی زنده خود خرو کنی زنده من خرو نی کنی من زنده موری کنم یا زنده تنی خرو تو این هی بر بزن اینا ما داخل هی زنده خود بیشتر زور خود بیشتر تو با این حال چه دورت مواساره نیبریش خونه خود ده چه تحرم مزاحمی بوی نیلی کارال مزاحم بود درد سر ایزادی کنی سیما دورت همین واساره هیچی نیخره گرج نیخرش نیکشیمیش سیتا هیت خزه نیمت نابوی یا سرش چیزنو اون رو هر روز سرش چیزنو اون رو من بورمش من باش گفتم باور نشه بیا ببین من چه شکلی همون دومه چوما بالا دی چیزنی دیگه نیترم زفتش کنم نیترم کنم کما بکشم من نیترام بای زندگی کنم من نیترام من هیچ وقت به سمت کشته و بی یادم نیرم من این زن من همیشه ایواسی بچه من این زن کشته یه قاتل بچه منه نیترام با این زن معلول لم زندگی کنم داری نیست نیتری اینا مخواهی هر دیشه مخواه دام مردم برمه ها بکشم یادم برمه چی نخه یا باید واس بابا دست یه بلندوبی دست قلم میکنم برای بابا چی نزنمش دست قلم میکنم تو نه دست داری اصلا موقع اصرار کنیم نیم ساعت بخوستیم چی خیلی چی دادی بیدادی کنیم خب تو هم بخواسته اصلا زشته این مردم روستاییان الان این سیل مایکنه زشته سی خود زشته سی منه زشته من دور ما برو یا آبرو منه وی بیشتر من هر روز اینو داد بیدادی کنی کل این روستا فهمه سنه چی ما هر روز زنده مون خراب داد بیدادی کنی زنده تم اول تا خود خیلی زنده ای نداری اینا با تو گناه داره تو خود به همین بحث سرما بشی نظر تو خود تشتی های نیتون اشکنی تشتی ها اینا با داخل تام را مونم ما داروش بیا برش ویروس هشه ویروس های ما نگذاره داروش بیا برش تا خوب بو ازیر بره زیر بره آه قسم یعنی ویروسش ایمان جلو ایمان مریض و بریم بله ها وسط تو یارم نه ماشین دارن چه برن دکتر نه کسی ندارن چه بخورن فقط دورت ورد آبو مریض بیت ایمان سالم دو چه صافه امپراتور ده دوری خو امپراتور دوری امپراتور که ما چشکی من یه امپراتور مجبور هر روز که من چی مال کنه من یه مجبوره چه مجبوری داره ساعت چند خردی ساعت چند اینه دی نیو
برش تا ببین. بهش تا ببین ساعتن خریدی نونی ساعتن خریدی؟ نه کل عشق خالت چه صافه خب بگفتین ساعتن دامش تا اینا منم شی زهر ما ساعتن اینه دینیو دی 5 ساعت پیش دامه خفه بوده. خفه ما بری بهش تا داخلی خام برم بیا ماتون بای داخل بیا ما داخل ایست نبریم مجبور سرما واقعی بیشتری نبر خواهر پشیمون نکی بیا ماتون بیا ماتون چه صافت من اینون بیا در بیا ماتون خدا لعنت بکنه چه صافته یعنی گناهدار ارچه پای همین پای شوشیلی برم مزاش زان نداره گناهدار چه صافت خدا نابولت بکنه چه خدیزه جر محله من بناره موسی بردم شیر رو بیت سالش قاید کنم چه صافته یادا بدنی به داخلی خمرمونمون زهر ما خشون مرم اینه نشست سی خوشنه چیز بند سر ما یادا بینه ما بیا یادا نمینی رو بدن بلون که اسات نام را ده. بیا اینا با هم بیا خان پشیمون مکی اینا با هم بیا داخلی خمرمونه سر وقت زنده ها یه معتادیه هم گناه داره میخواد نبود مستنو که هیکی نشده هم معتاد به تبرای سویتی به مه بخیری یا اینه بیا و تو یا هم همین ذات کنی خیلی من فقط نونو من این دنیا متسگنای چیر دادم به همسون خانواده در جیرو بیرون زندگی کنم خدا به متسگنای چیر دادم بی که با این خانواده بره ایتونه چردی خدا نابودو بکنه که باید که بچه من کشکین ده چه میخین خامه چوتی کنم قیگم او بدبخت بیا و تو تایه پتوی بوم سرش گناهدار سرتشه هی چوتی کنم هی اذیتی کنم اوسو چه هنه دام سید خوب بیدم ایسو سید بلاو بیرم موقعی که بچم از دست رفت موقعی که بچه من کشتین دیگه ایشادتا از چشم ما افتادین دیگه دلم میخوای یه ثانیه رختتون ببینم زمانی که ای بینم تو دل دنیا سردی کنم برای نزیرو خیلی بیا داخل تامو برمونم اینه بیا داخل تامو بزنم برد دلتی خواب رد بزنم در روز کارته میان سرش بزنم دوار دل میسوسه تدریت بساطه ای ورداشتی بردیش کرتو فقط منتظر یه پیلیه فکر مکه آقای پراتو پیل داره برسی میدی شا یعنی چیه بخمون بدتر یه عادیات نداره نیتره تو برسه نیتره ما برسه تو نتره یه مزبور بیارم طاقت دارم برمش اگر پیل آوردی نهیم دستمو رتی حسابم هنه یردارم برم اگر پیلم نبی همین آشمی کاسه یا من تا بیارم داخل گناه دارم یا من تو خشتی ها بردم خشتی ها صحبتت کنم خشتی ها زینت بزنم یا اینه باید داخل حیوانی هستو چیزی نمه میکنی من چه گناه چه نوچه بطه و جیرو بیدنه و باعثه بکنم برای خود کشی کنم چه تنه نبینم من دلو نیخوای اصانه رفت نبینم قصد دور میایم اگر دور من فلز نبیده خوب بیده کمتر کار فرجش بیرم ایسه که جمعی ما گناه داره بیا ما تا بیارم داخل سردشه اگرک برکن دست ضعیف هکانی کنه اگرک بدون بون سرش گناه داره وای برادر خود بیا برادر چه صافه روانیه یخ زیرم صبح در یخ زیرم برو ما داخل جانی از این ما تو واسه گناه داری خیلی اذیتش کنی خیلی از اما تو اذیتش بکن ایگو. این سردشه متاسفم سیتو که همچون پلماری داری بازم متاسفم سیتو که همچون میلش محتاطی داری متاسفم سی همه کل خانواده درسیت نمتاسفم که آه نداری رید زن هی که من دل رمو من سیشان نیستم تو دایی بود من این سرما بریز چه ایخوام برن واسه چه انتظاری میدونی که بچه منه کشتی برمه بخی برای مداری هر روز هکتا چیز آره چه صافه اشخال چه صفحه من گفتم بیا بای داخل نگم بیا بزنی برادر گناه داری برادر بابا مستر نگاه برادر که میتونی بریم آی برادر دست من مجبور چه صافه این پار شد شدی بیا مرزا بردی شو تو گناه دار تو من از خوم کردیه چه صفحه در صورتی کنم آشواره بلشکا فد بیا تو خود بیا چه صافه تو نمیتاجه خیلی سخنتی کنی چه صافه ما یامر توی ما باید از برادر ده چی خیلی صفحه ها تو بون سرش نگاه رباط چه صفحه دو بار ده نایر ردی تچه تکرام یاد یه بار ده همین نمکتی دار سیدی کلاسته رباط
صاف هیچی نگفتم گمنای من رفت گمنای من رفت باز گفتم گمنای من رفت ده برازیه ده برازیه ده چه صاف خب تو میشه دوره چه صاف خانیه خاله زندگی مزخرفی چی دار این چه زندگی مزخرفی خدایا این چه زندگی چی دارم زندگی نه که قیافت در زندگی که بودن قیافت نیستم زندگی نروی قیافتی از زندگی داشتی تن قیافت چردی چه صافر چه صاف دیگه برادر ریگم آشخا برادر چه صافر وقتی 20 ساعتی که برادر یه خواستم ما بجاری این چه زندگی هیگو چه هیگو چه نیخواه ما فیل بجاری نیخواه ما بجاری بعد تا میخوای حرف دورم بزنم برای نده دیرین نیخوا فیلم ها بیجاره باتا من ایونم منه ما تو راستی سوسنچه منیم میدم بدیش کوسی گیره بنایم کوسی گیره روشین. بخیل گیره نایزنه بشین زهر ما هر دید من شیطون نرسه میگه شیطون از وقتی که با ایشاد تا من رابطه زندگی نابود و بی زندگی زندگیم هر روز به روز نابودتری بود زنده بی چیزی شاد تا شیطونی خوش شیطون شیطون اسمته من روی چیه برادر انی محمد تو زورم برادر برادر حیف که احترام تا دارم حیف که من مثل نیستم اگه جوری بزنیم تو چیز مثل می لمبو نیتلی خب لامو خطه میتونی بو انی گو خطه میتونی اوسی گناه هم یتنا باید بجر بیشتر هنری نخه جرفته بتونه بوم ریت هوا ما نمیجوری بتونه بوم بتونه بوم ریت هوا ما نجوری هوای ما نجوری هوا آقا بره دنیا ویروس من نجرو تو بلا وسط توی برام زنده بتونه بوم اشکال چه صفحه بتونه بوم خفه بود چه صفحه برای من روانیه اشکال خفه بود چه صفحه برای من برای ندر سرماش نخیر تو برای نونو بشینی مهدش تا روانی برقا ضعیفه برقا امروز کل روستا ضعیفه بدن اینو روشن میشه نمیدونی چند نور شده؟ بله همه اصلا نفسته همه اصلا شانس خطه بس چه مثل شیطون یه نیبوی و درچ سرما بخره خداوند عقل ضعیف چه تو هنه روشن نکنی جرمتون صافرته دیگه من تنبو مدرش زرد بششی چه صاف دیگه تو برو من آخر روزن چه زرد چشه با چه دنیا نیاردش گیتی گو علی تختی گو همیشه یه فلزی خویا بوی یه هر روزی خویا با ما تو باید بدبخت رو باید تو نم فلز کنم یا چی شیخا یا چی شنیخا در زهر ما زده من نیترم واسم تا من برای ناری بیم بود نار نخرده من های زنه نه من نای من چه یتیت بگو حرف من ریش مزده بلش کن تا خواه بی اسم دونو ایو بلش سر من بیشتر بدن میاب یو برو در سر در دوما بنایی تمرا چه صافته اون یه بنای برای چشمه که هلا تا خوب یه بار در این ازیاد شدی هر پیو محسین کن باز بیم بیشتر ازیاد برادر در چه صاف برادر چه صافت چه صاف دیگه خال رانی خالانی چشه بیهیای بیشرم یوزه یه دونسته بود یه دونسته بود دوه دیزمان تیم آساج ناره هر روز با کتای بخرید وقتی که تنی ورده برشونه خود من باید بزنمش مثل تو برشونه خواه بخواهیم بریم محتاجان دست من در میابه بیشتر در هر رو هر روی بونه یارو مثل تو برزی رو از بوی زفتش کلی که توش سگ میخوا زفتش کسی مگه سی مگه بعد سنگ کشی روانیه روزیه دیدی؟ بچه خود دیدن توی بود ویلی چین رن؟ ویلی چین تیمه چه کتا چه بزنان دیدی؟ تو بودوی ترزف نچردن چه برهونه خود او سه انتظار به من دوری چه بچه من کشتی بلا تیم زندگی کنی ها بتونه بوم رید ویروس هم مکمه جونمو که میزان برقل ضعیفه یه ترسام اینه بدن آمن برق بسوسه
برقش چند رو بگیر تا بالادین روشن کنم بره بز هوا خیلی سر خیسه بارون چیزی نکن خیلی بارون نمی خدا رحم میکنه تو کم رومی خدا کنه تو کم سیم رومی بشم شبی تک نخراب بیدم خود به دارمو بخص خدا چه بیتا خراب رو بیان بارون خراب شو چیزی ویدیو چه بینی؟ فایده ندار خونش دردیش نمید برن خرابه چه صحبت من تا ساعتی رو بسش میکنم سیاست شکنم فهم میشه مریضا بدون که لامون همچه اسم خویا بود بدون بیچاره کرم باش خواهم زنده که نبودی که
من نمی پتونه بو مرده ویروسی ما رو نجرد بوش مرده تا خفه نچردم بیچاره دیگه صاف دیگه سنت بو نچردی از همون روز داره چه قلم خوابی هلال نه لباسه توز شدی نه او چردی و خود نه توش روتی اصلا بو شدی رو تاسف آنسید وقتی که دای بود دلش سینی سوسه ورد آب بارشون نتونه دقیقه یه اوی به یه دوش بجرفته ورد هیچ ربطی نداره چه صافه و من هم هیچ کار نکناسید صاف نروش آراد نباشن نشدیم فتیلش خوش بیده دیگه برقای کل روستا امروز ضعیف شده نمیدونم خاطر چی بود میبینی لام ضعیفه میترسم اینو بزنم تو برف یه خوب بسوزه نباشه این بله همه خرچ شدی زحمت چشیدیم تو یه ثانیه علی میشه خراب میشه چه میشدی؟ چقدر دیگه نه